درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش 2 موتیف مستطیل و مربع از سری موتیف‌های مادر بزرگ. یک کار بسیار جذاب و زیبا، آسان بافت ولی بسیار پرکاربرد که شما این موتیف ها رو در هر نوع شکلی که بخواید میتونید اونها رو به هم اتصال بدید و کارهای زیبایی رو خلق کنید. من این کار رو با کانوای آکریل تاپ و قلاب شماره 3 میل بافت زدم. میتونید برای رنگ بندی اون کار هم از خورده کانواهایی که دارید برای این کار استفاده کنید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. برای شروع بافتمون یک گره سر قلاب میزنیم و شروع به زدن زنجیره میکنیم. 19 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 19 تا زنجیره که زدم دستم رو روی زنجیره آخر قرار میدم و 3 تا زنجیره دیگه میزنم. 1 2 3 زنجیره. 3 زنجیره رو رها میکنم، میام درون همون جایی که انگشتم رو گذاشته بودم و 2 تا پایه بلند میبافم. به این صورت 2 زنجیره میزنم، همونجا 2 پایه بلند دیگه 3 پایه بلند دیگه ادامه میدم. این گوشه بافتمون میشه و در ادامه میام روی زنجیره ها 2 تا زنجیره رو رها میکنم. 1 2 رها. در زنجیره سوم 3 پایه بلند میبافم. به این صورت ادامه میدم. 2 زنجیره رها روی زنجیره سوم 3 پایه بلند، اون رو تا انتها تکرارش میکنم. 2 زنجیره رها میشه روی زنجیره سوم 3 پایه بلند میبافم و این الگو رو ادامه میدم به این صورت. خب و تکرارش میکنم تا به آخرین زنجیره برسم. به این صورت من این الگو رو تکرار کردم تا به آخر رسیدم. آخرش 2 تا زنجیره برام باقی میمونه که این 2 تا زنجیره رو رها میکنم و میام همینجا 3 پایه بلند میبافم. اینجا میشه گوشه بافتمون. 2 زنجیره میزنم، همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. به این صورت توی همون پایه 2 زنجیره میزنم. میخوام حالا برگردم بیام این قسمت رو بافت بزنم. ابتدا توی همین فضا، همینجا که الان این پایه ها رو بافتم، میام 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. به این صورت و ادامه میدم. روی پایه ها بافت نمیزنم. این 2 تا پایه که رها شده بود همچنان رها میشه. میام توی پایه بعدی که توی قبل 3 تا پایه بلند بافته بودیم، همونجا 3 پایه بلند میبافم. به این صورت این 2 تا پایه رها میشه. توی این فضا نمیبافیم. تو فضایی که 3 تا پایه بلند بافته بودیم باز هم میام 3 پایه بلند میبافم و این الگو رو ادامه میدم. توی این پایه فضاها میایم دوباره پایه بلند میبافیم. خب پس اون رو کامل میکنم. خب به این صورت من دسته ها رو بافتم. میام به ابتدای رج که رسیدم توی همون فضای اول 3 پایه بلند دیگه میبافم و 2 3 میام روی زنجیره سوم 1 پایه بست میزنم اینجا به این صورت و 1 زنجیره میزنم اینجا. نخ رو قطعش میکنم تا رج بعدی رو با رنگ جدید ادامه بدم. این میشه شکل بافتمون. برای شروع رج بعدی با رنگ جدید ببینید دوستان، ما اینجا اومدیم بست زدیم. این 3 تا پایه بلندی که بافتیم بین این 2 تا دسته اینجا قرار هست بافت انجام بدیم. خب میام نخ رو اینجا وصلش میکنم و 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند، همونجا
2 تا پایه بلند دیگه میبافم که روی هم بشه 3 پایه بلند. حالا از این به بعد ما 2 تا گوشه داریم. این گوشه اولمون هست. 2 تا زنجیره میزنم و همینجا 3 پایه بلند میبافم. این گوشه اول هست. میام توی فضای بعدی میشه گوشه دوم بافتم. 3 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم به این شکل و ادامه میدم. میام در فضای بین 2 تا دسته 3 پایه بلند، ادامه میدم. فضای بعد 3 پایه بلند. این الگو رو حالا به این صورت تکرارش میکنم تا به گوشه بعدی برسم. به این صورت پای بلندها رو بافتم. به گوشه که رسیدم روی اولین گوشه تکرار میکنم درست مثل گوشه‌ای که اون سمت بافتم. توی گوشه اول 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم و ادامه میدم. میام توی گوشه دوم تکرارش میکنم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم. میام در فضای بعدی بین دسته ها تکرار میکنم الگو رو. 3 پایه بلند. فضای بعد ادامه میدم. 3 پایه بلند میبافم به این صورت. خب به این شکل ادامه میدم و بافت رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم میام بست میزنم روی اولین پایه. حالا برای شروع رج بعدی با همین رنگ میخوام بافت رو ادامه بدم. میام در فضای زنجیره گوشه 1 پایه بست، 3 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم، گوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم و همینجا 3 پایه بلند بافت میزنم. این گوشه اولمون هست. میام در فضای بین 2 تا دسته بعد هم 3 پایه بلند میبافم. 1 دسته بهش اضافه کردم و میام توی گوشه دوم ادامه میدم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند. و دیگه الگو از این به بعد تکرار هست. میام در فضای بعدی 3 پایه بلند، فضای بعد و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم تا به گوشه بافت برسم. این شکل بافتمون هست. اون رو ادامه میدم. به این صورت دوستان من بافت رو ادامه دادم. رسیدم به گوشه دوم. درست مثل چیزی که توی این قسمت گوشه بافتم اومدم اینجا هم تکرار کردم. در گوشه اول 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. در فضای بین 2 تا گوشه 3 پایه بلند. گوشه دوم رو تکرار کردم و در ادامه در هر فضا 3 تا پایه بلند میبافم و رج رو به اتمام میرسونم. به آخر رج که رسیدم بست میزنیم روی پایه اول، 1 زنجیره و نخ رو کاتش. برای شروع رج بعدی بافت دیگه تکرار هست دوستان. میایم نخ رو از قسمت گوشه بافت نخ رو وصلش میکنیم و 3 زنجیره همونجا 2 پایه بلند میبافم. گوشه بافتمون هست. 2 زنجیره تکرارش میکنم همینجا 3 پایه بلند به این صورت و ادامه میدم. در فضای بین 2 تا دسته 3 پایه بلند میبافم و فضای بعدی هم
3 پایه بلند. یعنی از گوشه تا گوشه توی عرض کارمون الان من 2 تا دسته 2 تایی بافتم، 3 تایی بافت زدم، یعنی 2 تا دسته بهش اضافه شد. میام توی گوشه بافتم 3 پایه بلند، گوشه دوم رو طبق الگو کامل میکنم، 2 زنجیره و همینجا 3 پایه بلند میبافم. در فضای بین 2 تا دسته بعد بافت رو ادامه میدم، 3 پایه بلند و به همین صورت این الگو رو 2 تا دور کارم تکرارش میکنم. ببینید 2 تا دستم، هر رجی که ما اضافه میکنیم توی عرضمون هم 1 دسته بهش اضافه میشه. اینجا رو ببینید دوستان، من 2 رج هم آبی پررنگ کار کردم. اینجا 2 تا دسته بوده، توی رج بعد تبدیل شده به 3 تا دسته غیر از گوشه بافت. خب در ادامه بافت موتیف دوم رو میبافیم، موتیف دوم که کوچکتر هست و مربع شکل، موتیف مادر بزرگ. برای این کار ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم، 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و درون همین حلقه کنارش 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم که روی هم بشه 3 پایه بلند. 2 زنجیره برای فاصله، همونجا ادامه میدم، 3 پایه بلند میبافم به فاصله 2 زنجیره. این رو 4 مرتبه تکرار میکنم. 3 پایه بلند به این صورت 4 تا دسته رو که کامل کردم، نخ حلقه رو میکشم و بست میزنم درون اولین پایه. میتونید نختون رو قطع کنید، با رنگ بعدی ادامه بدید یا با همین رنگ، کاملا سلیقه‌ای. با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای شدم و 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند. همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم، 2 زنجیره میزنم، گوشه بافته است، پس 3 پایه بلند دیگه تکرار میکنم. بدون زنجیره وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم و کامل میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، در آخر رج بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج، 1 زنجیره اینجا نخ رو کاتش میکنم و با رنگ بعدی این بافت رو ادامه میدم. الگوی بافت دوستان همین هست که تکرارش میکنیم. با رنگ بعدی که من اینجا رنگ سبز رو انتخاب میکنم، میام از درون فضای زنجیره‌ای وارد میشم و 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم، 2 زنجیره و 3 پایه بلند توی همین فضا بافت میزنم. به این صورت و میام درون فضای بعدی. الان یک فضا اینجا برامون ایجاد شده بین 2 دسته، پس 3 پایه بلند هم اینجا میبافم. در فضای زنجیره‌ای بعدی که گوشه بافتمون هست ادامه میدیم، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم و به همین ترتیب این الگو رو کامل میکنیم. فضای بعدی 3 پایه بلند و به فضای زنجیره‌ای گوشه که رسیدیم بافت گوشه رو ادامه میدیم. خب ببینید دوستان، الگوی بافت همین هست که تکرار میشه. الان اینجا ببینید باید این رو ببافیم. الان من 3 تا 1 دسته این وسط داشتم، همین رج هستش. خب
رج بعدیش میشه رج آبی که میام توی گوشه بافت گوشه میرم توی 2 تا فضا 2 تا دسته ستایی میبافم و کامل میکنم. 2 بار این الگو رو تکرار میکنم. اندازه این موتیفتون باید اندازه موتیف مستطیل شکلتون بشه که قرار هست این کنار بافت قرار بگیره دیگه. پس هر تعداد دسته‌ای که اینجا دارید ببینید 1 2 3 تا دسته تکی دارم ستایی و 2 تا که گوشه هم دارم. این هم به همین شکل 3 تا دسته ستایی دارم به اضافه گوشه بافت من. اگه دوست داشتید موتیفاتون بزرگتر باشه جفتش رو پس به یک اندازه بافت میزنید. خب دوستان برای اتصال کارمون شما از هر روشی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. میتونید با قلاب اون کار رو انجام بدید یا مثل من با سوزن انجام بدید. من لپ پشتی هر کدوم از پایه ها رو توی 2 تا موتیف دارم میگیرم و اتصال رو ایجاد میکنم به ساده ترین روش و در واقع روی هر پایه از هر موتیف روبروی همدیگر رو میگیریم و اتصال رو انجام میدیم. این قسمت گوشه بافت هست و میرسم به ضلع بعدی. به همین صورت این الگو رو ادامه میدم و دور تا دور اون رو کامل میکنم. خب برای حاشیه بافت یه حاشیه ساده هم در نظر میگیرم. میام توی قسمت گوشه نخ رو وصلش میکنم. 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 2 زنجیره تکرارش میکنم توی همون فضا 3 تا پایه بلند میبافم. ادامه میدم. میام توی فضای بعدی فضای بین 2 تا دسته 3 پایه بلند میبافم. رج حاشیه‌ای که دور هر کدوم از موتیف ها در واقع بافت میزدیم رو یک بار دیگه دور تا دور کارمون کاملش میکنیم. توی هر فضا 3 پایه بلند دوباره بافت میزنیم. خب تا برسیم به این قسمت اتصال 2 تا موتیف و به این قسمت که رسیدم میام روی خود این بافت اتصالمون روی خود این بافت 3 پایه بلند هم اینجا می بافم و باز الگو رو ادامه میدم. میام توی فضای بعدی بین 2 تا دسته 3 پایه بلند می بافم و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنم. به این صورت باز به گوشه کار که رسیدم 3 پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. خب دوستان همینطور که میبینید من 2 رج دیگه هم تکرار کردم، یعنی در کل 3 رج بافت حاشیه رفتم و کار رو به اتمام رسوندم. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون بیاد. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.